بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله والصلاة والسلام على سیدنا رسول الله و علی آله و اصحابه و من والاه. اما بعد، دوستان عزیز و گرامی برنامه، خدمت همگی شما عرض ادب و احترام دارم. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. با برنامه آداب عبادات در خدمت شما هستیم و هدف از این برنامه اینه که ما عباداتی که انجام میدیم آداب اون رو ما بدونیم که چگونه باید این عبادت صورت بگیره و چگونه باید انجامش بدیم تا اینکه اجر و پاداش اون عبادت نصیب ما بشه و خدای ناکرده اون عبادت ما نادرست از آب در نیاد یا اینکه قابل قبول نباشه. پس هدف اینه که ما عبادت رو از طریق صحیح و درست و چنان که در سنت رسول خدا صلی الله علیه و آله وارد شده ما این عبادت رو انجام بدیم. در برنامه گذشته در مورد آداب نماز ما صحبت‌هایی کردیم و گفتیم که نماز دارای آدابی است که هر انسان مسلمان باید این آداب رو رعایت بکنه و به تعداد از این آداب اشاره کردیم. یکی دیگر از آدابی که شایسته انسان مسلمان است که در عبادت نماز رعایت بکنه عدم نگاه کردن به آسمان، یعنی سرشو بالا نکنه. مثلا شما در نماز ایستادید و میگید الله اکبر. خب این الله اکبر که میگید اینجا سرشو میکنه بالا به آسمان نگاه میکنه و این از نظر شریعت درست نیست و نهی شده از این که انسان مسلمان به آسمان و به بالا نگاه بکنه، بلکه انسان مسلمان امر شده از شریعت که انسان به جایگاه سجودهش نگاه بکنه. یعنی شما وقتی میگید الله اکبر و در نماز میشید این گونه سرتون پای بشه و نگاه بکنید به جایگاهی که سجده میکنید، چون این عمل به خشوع و خضوع نزدیک تره و ما اگر بخوایم به آسمان نگاه بکنیم خب حواس نماز از نماز پرت میشه حواسمون و نمیدونیم که داریم چی میخونیم و حتی ممکنه دیگران رو هم مشغول بکنیم. رسول خدا صلی الله علیه و سلم در این باره میفرمایند لینتهین اقوام عن رفعهم ابصارهم عند الدعاء في الصلاة الى السماء او لتختفن ابصارهم. یعنی گروهی که نگاهایشون رو بالا میکنن و به آسمان نگاه میکنند و در هنگام دعا کردن و نماز به طرف بالا و آسمان نگاه میکنند در هنگام نماز خواندن، دست از این کارشون میکشن یا اینکه دیده هایشون گرفته میشود، یعنی بیناییشون از بین میره. او لتختفن ابصارهم، یا اینکه دیده هایشون گرفته بشه از اونها. یعنی اگر این کار نکنن ممکنه باعث بشه که دیده هاشون از اونها گرفته بشه. پس این دلالت بر این میده که این عمل بسیار زشت و نادرستی است و از نظر شریعت گناه است و گناهش سنگینه، چون چنین نتیجه‌ای در بر داره که نتیجهش اینه که شاید دیدگان شما و بینایی شما از دست بدید و بینایی شما گرفته بشه. پس اونجا لینتهین یعنی دست از این کار امر هست. اینجا میگه پیامبر امر میگه دست از این کار میکشن این افراد و این گروهی که این کارشونه در نماز، هنگام نماز کردن سر به آسمان بلند میکنند یا اینکه دیده هاشون گرفته بشه. پس سنت اینه که ما به جایگاه سجده نگاه بکنیم، زیرا عایشه رضی الله عنها میفرمایند که رسول خدا صلی الله علیه و سلم دخل رسول الله صلی الله علیه و سلم الكعبة وما خلف بصره موضع سجوده حتى خرج منها، یا وما خلف بصره. یعنی رسول خدا صلی الله علیه و سلم
وارد کعبه شدن، وارد مسجد الحرام شدن و هرگز رسول خدا صلی الله علیه وسلم دیده از جایگاه سجده بر نداشتن تا اینکه از اونجا خارج شدن. یعنی موقع نمازشون فقط به جایگاه سجدهشون نگاه میکردن. پس این شایسته انسان مسلمانه. یکی از این آداب پس گفتیم باید حتما انسان مسلمان به جایگاه سجده نگاه بکنه و به آسمان نگاه نکنه. از دیگر آداب نماز عدم دهندره هست و تثاؤب، در عربی بهش میگن تثاؤب، یعنی دهاندره کردن. اینطوری مثلا بعضیا در نماز هستن حتی صداهای عجیب غریبی در اینطوری دهانش رو باز میکنه تا آخر و یک نفسهایی میکشه که انسان حقیقتا بعضی وقتا انسان ممکنه وحشت بکنه، ترس بکنه. یه صدایی یه باره یه صدایی در میاد که اینجوری صدا میکنه و دهانش باز میکنه. این خلاف سنت رسول الله صلی الله علیه وسلم هست و انگار که یک صدای عجیب و غریبی از خودش خارج میکنه و این درست نیست و باعث از بین رفتن خشوع و خضوع در نماز میشه. و اون چی که از سنت رسول الله صلی الله علیه وسلم وارد شده اینه که اگر انسان برش غلبه کرد دهندره کردن و تثاؤب، خب سعی بکنه که دستشو بذاره روی دهانش و تا اونجایی که میتونه مانع از این کار بشه یا جلوی اینو بگیره و سر و صدایی از خودش خارج نکنه و بیرون نده. چون رسول خدا صلی الله علیه وسلم میفرمند اذا تثاءب احدكم فليكظم ما استطاع فان الشیطان يدخل. در روایت دیگر میگه اذا تثاءب احدكم في الصلاة فليضع يده على فيه فان الشیطان يدخل مع التثاؤب. پیامبر صلی الله علیه و آله میفرمایند که هرگاهی که از شما دهندره کرد پس تا اونجایی که میتونه جلوشو بگیره، زیرا شیطان وقتی که انسان دهندره میکنه و جلوش نگیره شیطان وارد دهان انسان میشه و از مجرای دهان وارد بدن انسان میشه. در روایت دیگری میفرمایند که اذا تثاءب احدكم فی الصلاة، اگر در نمازی که شما دهندره کرد پس دستشو بر روی دهانش بذاره، زیرا شیطان وارد میشه در دهان انسان با دهندره کردن. یعنی اگر انسان دهندره‌ای بکنه و دهانشو باز بکنه و جلوی دهانشو نگیره، این باعث میشه که شیطان وارد بدن او بشه. پس این یکی دیگر از آداب نماز هست که ما سعی کنیم جلوی دهان خودمون رو میگیریم. مثلا خب غلبه کرد بر تو دهندره کردن، جلویشو میگیری تا اینکه سر و صدایی در نماز و مشخص هم نشه. از دیگر آداب نماز متابعه کردن و پیروی کردن از امام هست. در عربی میشه متابعت الامام، پیروی کردن از امام. اصل متابعه یعنی پشت سر امام، یعنی در پی امام بودن. یعنی اینکه انسان عملی که میخواد انجام بده بعد از امام انجام، وقتی که امام انجام داد شما در پی او متابعه او میکنید، یعنی در پی او این عمل رو انجام میدید. و امروزه ما بسیاری از مردمان رو میبینیم که در نماز وقتی که امام سوره فاتحه رو میخونه و یکی از سوره ها رو هم میخونه و میخواد بره به رکوع، هنوز الله اکبر رکوع رو نگفته، افرادی هستن که خودشون خود به خود میرن رکوع. یا امام در رکوع است و هنوز سمع الله نگفته، سمع الله لمن حمیده نگفته، افراد سر رو بالا میارن. این درست نیست و این عمل یکی از اعمال نادرست و بعضی از علما میگن گناهان کبیره است، از جمله گناهان کبیره است، چون حقیقتا جرم اون بسیار سنگینه. پس انسان نباید در نمازش عجله بکنه و از امام پیشی بگیرد
و این عمل محرم و حرامی است اگر کسی انجام بده. زیرا رسول خدا صلی الله علیه و آله میفرمایند اما یخشى احدکم اذا رفع رأسه قبل الامام ان یجعل الله رأسه رأس حمار او یجعل صورته صورت حمار. نعوذ بالله. پیامبر صلی الله علیه و آله میفرمایند آیا یکی از شما نمیترسه اون کسی که سرش رو قبل از امام بالا میاره، آیا این نمیترسه از این که خداوند سر او رو تبدیل به سر الاغ بکنه؟ او یجعل صورته صورت، یا این که شکلش رو به شکل الاغ در بیاره. اینجا مقصود اینه که شکل الاغ در اومدن این نیست که مثلا بگیم حالا به شکل الاغ در میاد. این دلالت بر این میده که این عمل بسیار شنیع و زشته. یعنی اگر شما نگاه کنید یک انسان صورتش صورت الاغ باشه، آیا زیبنده است این گونه؟ یعنی خیلی زشته، بسیار عمل زشتی است. پس این عمل بسیار زشته که این گونه نتیجه خواهد داد. پس باید انسان مسلمان تابع امام باشه، سعی بکنه که بعد از اینکه امام اون حرکت رو انجام داد شما بعدش حرکت انجام بدید. مثلا وقتی که امام میگه الله اکبر میره رکوع، شما جلوتر از اون نرید رکوع، صبر بکنید. امام که به رکوع رفت شما میگید الله اکبر میرید رکوع. یا امام میگه سمع الله لمن حمده، از رکوع میاد بالا، بعدش شما میاد بالا. نه اینکه شما اصلا انگار خودتون خود مختارید و هر کاری دلتون میخواد انجام میدید در نماز، جلوتر میرید، جلوتر بالا میایید، جلوتر سلام میدید. این که دیگه متابعه بهش نمیگن، این که به شما مأموم نمیگن. مأموم کسی است که تابع امام باشه. و پیامبر صلی الله علیه و آله میفرماید انما جعل الامام لیؤتم به، امام قرار داده میشه که انسان بهش اقتدا بکنه، تابعش بشه، از او پیروی بکنه. خب چرا ما پیروی نمی کنیم از امام؟ چرا هی خودمون شتاب و شتاب این کارا رو انجام میدیم و باعث میشیم که نمازمان حالا اگر باطل نشه از اجر و پاداشون خیلی کاسته میشه. از دیگر آداب نماز کامل کردن رکوع و سجود هست. در عربی میگن اتمام الرکوع و سجود، کامل کردن رکوع و سجود. حالا اینجا منظور از کامل کردن رکوع و سجود چیه؟ اینه که انسان سعی بکنه نمازگزار وقتی که به رکوع میره در رکوع آرامش پیدا بکنه، اطمینان حاصل بکنه. یعنی تمام اعضای بدنش از حرکت بایستد. مثلا شما میگید الله اکبر، میرید به رکوع، میرید رکوع، این گونه صبر میکنید، در رکوع صبر میکنید به اندازه ای که اون اذکاری که در رکوع هست سبحان ربی العظیم و بحمده، سبحان ربی العظیم و بحمده، سبحان ربی العظیم، 3 بار سنته که انسان این ذکر رو بگه. حالا اگر 3 بار گفتنشه، 1 بار دیگه واجبه که 1 بار گفته بشه سبحان ربی العظیم و بحمده، که تمام اعضای بدن آرام میگیرد در رکوع. این گونه نباشه که شما میگید الله اکبر سمع الله لمن حمده همینطوری بره پایین و بیاد بالا. این نه، این گونه نماز بهش نماز گفته نمیشه. این مانند یه پرنده که انگار داره دونه میچینه. این گونه نباید باشه. و رسول خدا صلی الله علیه و سلم اون کسی که اومد نماز میخوند و بعدش اومد خدمت رسول الله سلام کرد، معروف از در کتب اسم مسیء صلاته، کسی که نمازشو خوب نمیخوند. اومد نزد رسول الله سلام کرد، رسول خدا صلی الله علیه و سلم فرمودن ارجع
فصلی فانک لم تصلی، برگرد برو نمازتو بخون زیرا تو نماز نخوندی. چون اصلا اطمینانی و آرامشی در هنگام رکوع و سجود اینا نبود، فقط سر می آورد پایین می آورد بالا، هنوز نموده بود میرفت پایین. این گونه نباید باشه. چند روز قبل من یه رکعت تقریبا به نماز نرسیدم در مسجد. وارد مسجد که شدم امام رفت به رکوع. این خودم شاهد بودم، کار داشتم، خب به مسجد خودم نرسیدم. مؤذن نماز میخوند، وارد نماز که شدیم یا مؤذن رفت رکوع. من وارد مسجد شده بودم، هنوز تقریبا چند صف مونده بود که به صف برسم. دیدم یکی پشت سر من 2 صف قبل از این که به صف نماز برسه رفت رکوع همونجا. من اشاره کردم که خب این درست نیست، اینجا بیا به صف، وارد صف شو. این گونه نماز خوندن ارزش نداره. یعنی همونطوری با شتاب می اومد، یه مرتبه دیدم رفت رکوع. 2 صف، اصلا 3 صف 2 صف فاصله داشت با صف نمازگزاران. این گونه اعمال شریعت از اون نهی کرده که ما این گونه به وارد نماز بشیم، چون اینجا چند نوع خلاف صورت میگیره. اولا با شتاب وارد نماز میشه و معلوم نیست که الله اکبر یا تکبیرت الاحرامش در حالت قیام صورت گرفته یا نگرفته، و بعضی وقتا ممکن اصلا تکبیرت الاحرامش منعقد نشده و نمازش اصلا منعقد نمیشه، تا چه برسه این که ما بگیم به نماز رسیده باشه. دوما وارد صف نماز نشده، قبل از صف اومده و وارد نماز شده، این باز خلاف دیگری است. پس ما باید سعی بکنیم که این گونه نباشه. انشالله که خداوند به همه ما توفیق بده که در نماز خوندنمون دقت بکنیم و سعی بکنیم که این گونه عمل نکنیم. انشالله در این مورد در برنامه دیگر صحبت خواهیم کرد. تا دیدار دیگر و برنامه دیگر همه شما به خداوند بزرگ میسپارم. آخر دعوانا ان الحمدلله رب العالمین و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.